سلام دوستان، اومدم یه مشکلی رو بررسی کنم که سوال خیلی از مشتریای خوبمون بود. اینا درپوش، درقاب، کلگی یا هر اسمی که خیلی از دوستاکارا میذارن واسه ماشین‌های واسه موتور تیو 5 که توی حالا ماشین یعنی روی خودرو پارس 206 تیپ 5 استفاده میشه. این درپوش پلاستیکیه و این درپوش فلزیه. خیلی از دوستاکارا میگن که نه آقا اینو اگر فلزی بندازی چیکار میکنه؟ دما رو میبره بالا و باعث میشه ماشین شما روغن کم کنه. من خودم حالا مخالفم با این حرف، چون خطری که این درپوش پلاستیکی، حالا جنسش هر چیز دیگه هم که هست، خطری که این داره واسه یه ماشین خیلی بیشتر از اون روغن کم کردنه. این دقیقاً توی موتور اون جایی که قرار میگیره، کنار اگزوز، یعنی کنار گلوی اگزوز، کنار بگین کنار تقریبا نزدیک به رادیات و چسبیده به خود موتور و گرمای بسیار زیادی رو محتمل میشه. واسه همینه که اکثر خودروهایی که موتورشون تیو 5 و از این درپوشای پلاستیکی دارن باعث پوسیدگی این میشه، و کوچکترین ترکی، کوچکترین نشت روغنی از این درپوش خب باعث آتش سوزی میشه، یعنی یهو کلا آتش میگیره. ما خودمون اینا رو بیشتر توصیه میکنیم. مقاومتش نسبت به دما، جنسش خیلی محکم‌تره، جنسش واقعا خیلی محکم‌تره نسبت به این پلاستیکی و معمولا واسه مشتریام خودم از این میندازم. تأثیری هم میذاره برای دمای روغن، ولی به نظر من حالا طبق چیزی که تجربه من ثابت کرده تأثیرش اونقدر زیاد نیست که بخواد ماشینو به روغن سوزی بخواد بندازه. خب و به نظرم که بهتر اولین کاری که میکنین این درپوشو عوض کنین. فیلترشون نکنین. فیلترهایی که واسه ماشین تیو 5 استفاده من دو تا برند واسهتون آوردم، هم سرکان هم پیمان، که جفتشون کیفیتشون واقعا خوب و اوکیه، فرق اونقدی نمیکنه، بیشتر این پول برندو داره میخوره. فیلترهای کاغذیه مثل همون فیلترهای پژو، فقط اونا آهن و کاغذ با هم هر دفعه تعویض میشه، این نه، این ثابته و این تعویض میشه. یه اورینگی داره، این اورینگو حتما هر سرویس عوض کنین. به این اورینگای خودشون نگین که سالمه، میمونه، هنوز کار میکنه و این قصه به درد نمیخوره. این اورینگ کوچیک‌ترین آسیبی ببینه و پاره بشه همون نشت روغن و آتش سوزی رو برمقام میاره و هر بار این فیلتر رو عوض کنین. آقا این فیلتر کیلومترش حالا 5000 تا 10000 تا کیلومتری که روغن عوض می‌کنه دیگه وابسته به روغنتونه. هر بار این فیلتر رو عوض کنین، این جمع بشه، هر اتفاقی واسش بیفته به اویل پمپ ماشین، به خود موتور خودرو آسیب میزنه، این میشه از فیلترش. ولی توی این درپوش خیلی دقت کنین و این کارو حتما انجام بدین، بسیار بسیار مهمه و ممکنه خطرات زیادی رو داشته باشه. موفق و پیروز باشید.